بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی مولانا و سیدنا و نبینا محمد و آله اجمعین. غیر مقدم عرض می کنم خدمت سروران گرامی و تشکر می کنم از حضورشون. معمولا من میگم که اساتید و طلاب، ولی الحمدلله هر چه نگاه میکنم بلا استثناء همه اساتید هستند که جای خوشبختی داره. عنوان کارگاه ما کارگاه هم‌افزایی تجربیات دانشنامه نویسیه. روی این کلمه هم‌افزایی بنده تکیه دارم و از دوستان هم خواهش دارم که در وسط مطالب اگر نکاتی در راستای هم‌افزایی به ذهن شریفشون خطور میکنه ما را بهره‌مند بفرمایند. عنوان تجربیات به این جهته که الان در طی این 3 سالی که ما در حال دانشنامه نویسی هستیم و مداخل دوستان تحویل داده میشه، تجربیات افزون از آنچه که قبلا داشتیم کسب میکنیم. حالا خیلی از اونها مثبت هست، یعنی سزاوار هست که به اطلاع دیگر دوستان هم برسه، و خیلی از اونها مطالبیه که باید دوستان رعایت بکن. در راستای علت تشکیل کارگاه، هدف اول نوشته شده آشنایی بیشتر محققان با یکدیگر که خود این یک به اصطلاح شارژ معنوی میشه و دوستان هم در لابلای مطالب میتونن با همدیگر آشنا بشن و به خصوص در وقتهای استراحت. آشنایی با روند دانشنامه که در مباحث بعدی خدمت دوستان عرض خواهم کرد و تغییراتی که به وجود اومده، و آشنایی با دیدگاه‌های مدیر دانشنامه به عنوان سرویراستار. دانشنامه اهل بیت شاید یکی از استثناءاتش این باشه که مدیر دانشنامه علاوه بر کارهای اجرایی که انجام میده، سرویراستار علمی دانشنامه هم هست. سرویراستار علمی یعنی طبیعتاً باید همه مقالات را بخونه، اهداف دانشنامه را بنگره، اینها را با هم تطبیق بده و نکاتی اگر لازم هست به بخش‌های مختلف و به خصوص نویسندگان محترم تذکر بده. و تشکیل این جلسه هم در همون راستای سرویراستاری هست و نکاتی هم که تذکر داده میشه در همون راستای سرویراستاری هست و نه به عنوان مدیریت. 4، صرفه‌جویی در وقت با تذکر و اشکالات پربسامد. من الان شاید حدود 1000 صفحه از نوشته های دوستان را خوندم و دقیق هم خوندم. دوستان میدونن وقتی میگم دقیق خوندم یعنی چه. و نکاتی را نوشتم. برخی از این نکات پربسامده، یعنی زیاد تکرار شده، که به خاطر اینکه در نوشته های بعدی و همچنین در این نوشته ها هنگام اصلاح این اشکالات کمتر تکرار بشه، این جلسه تشکیل شده. حالا 4 ساعت 8 ساعت هر مقداری باشه، به هر حال فیلمش هم گرفته میشه، در اختیار دوستانی که تشریف دارن و در اختیار دوستانی که تشریف ندارن قرار داده میشه. گزارش اجمالی از دانشنامه تا کنون. خب استارت عملی دانشنامه در سال 94 زده شده. این گزارش را ما در 5 بخش: مداخل معصومان، مداخل الف، حروف دیگر و سایت و سامانه سامان دادیم.
مداخل معصومان الحمدلله قسمت اعظمش تحویل داده شده، حالا به صورت کلی و قسمتی هم به صورت جزئی تحویل داده شده، در اختیار ما هست. اگر من بخوام وضعیت کنونی دانشنامه را توصیف کنم، مثل یک بوستان هست با نونهال‌هایی که همین نونهال‌ها در حال میوه زدن هستند، در حال شکوفه دادن و میوه دادن هستند. البته میوه های بسیار بسیار ریزی هست که نیاز به پرورش دارد. و اولویت اول ما هم مداخل معصومان هست که قصد داریم به هر حال امسال پرونده این مداخل معصومان را ببندیم و همزمان در حال تحویل گرفتن مداخل الف هستیم. بیش از شاید 90% مداخل الف تحویل داده شده به نویسندگان و بسیاری از این مداخل را هم ما تحویل گرفتیم. چون اولویتمون مداخل معصومان هست، هنوز بخش‌های غنی‌سازی و کنترل منابع را در این بخش ما فعال نکردیم. در باب حروف دیگر به اصطلاح ما نگذاشتیم که فقط مداخل الف را تحویل بگیریم، حتی مداخل آخری ها را هم از میم به بعد، از عین به بعد را هم ما در حال تحویل گرفتن هستیم. برخی از اینها هم نوشته شده. زمانبندی داریم انشالله در سال آینده تا جیم و همینطور در سالهای آینده. و قراردادهای حروف دیگر هم بسته میشه، حالا مثلا یه باشه، اینطور نی که ما قراردادش رو نبندیم و در این راستا هم ما یک حرکتی داریم. اما بحث سایت یک تغییر ماهوی کرد. خوشبختانه ما تونستیم که سایت را در اختیار خودمون بگیریم دیگه. سایت همه کارهای فنیش در اختیار خودمون هست. قبلا در اختیار پژوهشگاه بود، آدرسش هم ahlbeit.com و ما انشالله از این به بعد میخوایم ارتباط بیشتری از طریق سایت با دوستان داشته باشیم. پرونده علمی در سایت تشکیل میشه. آیه برادران و دوستانشون زحمت فراوانی کشیدن، پایان نامه های فراوانی جمع شده و همینطور مقالات در راستای مداخل. انشالله دبیران و کارشناسان گروه ها هم فعال خواهند شد و بر غنای سایت خواهند افزود و از دوستان هم خواهش میکنم که با کارشناسان بخش ها، جناب آقای نعمتی، جناب آقای نتاج و جناب آقای اعتصامی ارتباط بیشتری داشته باشیم. و بخش مهمی را در سایت ما انشالله راه اندازی میکنیم با عنوان سامانه، که دیگه همه کارهای دانشنامه را سعی داریم انشالله از این به بعد از طریق سامانه انجام بدیم. انشالله به آقای هاشمی خواهیم گفت که یک کلیپ آموزشی از سامانه و طریق کار با سامانه تهیه بکنه و در اختیار دوستان قرار بده. اما مباحث کارگاه امروز ما در 3 بخش این مباحث را سامان دادیم. یکی بخش های پیشامتنی، بخش متنی و بخش استنادنگاری که قصد داریم انشالله در این 2 جلسه به پایان برسه و اگر هم نرسید و مباحثی پیش اومد اصرار بر اتمامش نداریم. انشالله مباحث استنادنگاری ها ممکنه در کارگاه دیگری خدمت دوستان عرض بکن. اما مباحث پیشامتنی که لازمه دوستان با این مباحث پیشامتنی ما بیشتر آشنا بشن، یعنی قبل از اینکه وارد
نگارش بشند. و باز تکرار میکنم، بسامد عدم توجه به این مباحث پیشامتنی فراوان بوده. نکته اول توجه به سیاست‌های دانشنامه اهل بیت هست. خب در نظامنامه دانشنامه اومده که این دانشنامه اثری است در بعد بین المللی. خب این خودش خیلی پیامد و تکلیف بر دوش دوستان میگذاره، از حیث قلم، از حیث محتوا، از حیث مطالبی که گفته میشه و از حیث روش و علمی نگری، که میگم احتمال بعیدی میدم که به زودی بعد از این آثار دوستان ورژن دیگری از این دانشنامه عرضه بشه. بنابراین دوستان هرچه توان و زور دارن باید در همین مداخل خودشون به کار ببرن که بتونیم ما شرمنده جامعه بین الملل نشیم با این دانشنامه. و همینطور در ادامه ماندگاری اثر هست. باز میگم ممکنه مثلا یک نیم قرن، یک قرن طول بکشه تا به هر حال یک ورژن جدیدی از این دانشنامه عرضه بشه، به خصوص با روندی که ما داریم. بحث خرافه زدایی از اهداف اصلی دانشنامه خرافه زداییه، چون همینطور که دوستان میدونند مباحث فراوانی در حول و حوش اهل بیت و در خود اهل بیت هست که این خرافات را ترویج کرده و توجه داشته باشن دوستان به اینکه دور و بر این مباحث نرن. الان من مثالی که زدم در یکی از به اصطلاح مداخل دیدم که وارد مباحث حرز و تعویضات و فلان امام مثلا با کدوم حرز خودش را حفظ میکرد و به اصحابش دستور داده بود که کدوم تعویض را ببندند و طبیعتاً اون الگویی که ما میخوایم از ائمه ارائه بدیم ارائه نمیشه. البته اگر شما به کتاب‌های امثال سید ابن طاووس و دیگران مراجعه بفرمایید، برای همه ائمه از این حفظ و تعویضات هست. و اینجا نکته ای نیست که ما بگیم که به جامعه از ضربه میزنه، نه، این مطالبی که این گونه هست اینها را دوستان پرهیز بفرمایید. از سیاست‌های مهم دانشنامه شبهه زدایی هست و پرهیز از شبهه زایی. باز مشاهده میشه برخی از مباحثی که توی برخی از مداخل اومده، من تعمد دارم که عنوان مداخل را عرض نکنم خدمت دوستان. اگرم یه وقت عنوان مدخلی را عرض کردم و مثال زدم، شما بدونید که این مثال غیر واقعیه، یعنی برای تقریب به ذهن میزنم، سراغ صاحب اون مدخل نرید. شبهه زدایی و پرهیز از شبهه زایی. حالا ببینید مثلا مثال خوبی یکی از دوستان دیشب میزدند. بر فرض ما درباره شخصیت امام علی علیه السلام یکی از مهمترین شبهات اینه که مثلا ایشون خیلی جنگجو بوده، قاتل بوده، خونریز بوده. خب دیگه ما تو خود مدخل این را تقویت نکنیم، اونجا این را کش، اونجا اون را کش، تو این جنگ اینقدر کشت. و اگر هم وارد این مباحث میشیم به گونه‌ای وارد بشیم که از کنار این مباحث ما به صورت کریمانه عبور بکنیم و اصلا بستر شبهه را خشک بکنیم. و اگر هم وارد میشیم به گونه‌ای جلوه بدیم که واقعا اگر شما هم جای حضرت بودید چنین کاری میکردید و توجیه منطقی این مطالب را ما عرض بکنیم. یا در مداخل دیگر میگم مثلا من خودم که حالا دیگه شبهه توم اثر نمیکنه، وقتی میخونم دوچاره شبهه میشم که این مباحث هم
بوده و نکنه برخی از شبهه افکنان درست میگن. خواهشمندم که دوستان بعد از اینکه مدخل را نوشتن قربتاً الله یه بار دیگه این مدخل را بخونن، توجه به این سیاست ها داشته باشن، ببینن که در این راستا حرکت شده یا نه. بحث تقریب نکته بسیار بسیار مهمی هست، چون همینطور که عرض کردم این به زبان عربی و به زبانهای دیگر انگلیسی، فرانسه، اینها انشاءالله ترجمه خواهد شد و شاید زیر ذره بین هم بره. ما حالا نمیگیم که از این طرف بیفتیم و برخی از مطالب را به خاطر تقریب مطرح نکنیم، ولی حالا طبق تجربه‌ای که بنده دارم بسیاری از این مطالب غیر تقریبی که در منابع ما هست اگر با سنجه های خودمون هم بررسی بشه این مباحث سند و ریشه‌ای نداره و از جریان های انحرافی وارد شیعه شده. حالا من توی بحث منابع برخی از این منابعی که نباید استفاده کامل ازش کرد متذکر خواهم شد و در جای هم خدمتتون خواهم گفت که اگر هم وارد این مباحث بشیم با به اصطلاح منش ظریفانه، نه آقای ظریفانه وارد بشیم، از کنارش رد بشیم. خب درباره برخی از مداخل ما واقعا در میان دوراهی موندیم، باید چند بار این مدخل را ما سبک سنگین کنیم ببینیم نتیجه چی میشه. از جمله این مداخل مدخل فاطمه زهرا سلام الله علیها هست که طبیعتاً مباحث اینگونه‌ای زیاد داره و ممکنه حتی ما جلساتی تشکیل بدیم برای اینکه ببینیم برخی از این مطالب چگونه در اینجا بیاد. حالا حضرت اوجش هست، ولی خب برخی از این مطالب ممکنه در باره امامان دیگر هم باشه که اون را دیگه سندش بررسی شده مسلم ضعیف هست، مثلا امام جواد که در کودکی به آسمان نگاه میکنه و آرزو میکنه که مثلا یه زمانی اون دو نفر را بیاره و شلاق بزنه و چی بکنه. اینا خب توی منابع ضعیفی هست و لزومی به پرداختن به اونها نیست. اما نکته مهم که یکی از فلسفه های نگارش دائره المعارف به صورت دائره المعارف هست، این بحث نگاه شبکه‌ایه و اینه که به دائره المعارف ماهیت میده، ماهیت اصیل خودش را از این نگاه شبکه‌ای مییابه و دائره المعارف به معنای خاص خودش از موسوعات و دانشنامه هایی که الان ما داریم جدا میشه. نگاه شبکه‌ای یعنی اینکه همه این مداخل یک مجموعه منسجم در هم تنیده هستند و همه علاوه بر این که دارن مدخل خودشون را می نویسن باید یه نگاهی نیم نگاهی به مداخل دیگر هم داشته باشن و علاوه بر این که در مرحله ثبوت به اون مداخل دیگر توجه دارن در مرحله اثبات هم ارجاع بدهند و این سیستم ارجاعی در دانشنامه و در دائره المعارف ها یکی از اهداف تشکیل دائره المعارف ها هست که متاسفانه کمتر رعایت میشه، ولی هدف اصلی ما و مشی اصلی ما اینه که این نگاه شبکه‌ای را ما تقویت کنیم و لازمش اینه که دوستان یک اشراف کلی بر مداخل داشته باشن، حتی مداخلی از غیر بخش خودشون، مثلا مداخل بخش کلام، مداخل بخش فقه. دوستانی که الان مثلا دارن مرجعه را می نویسن، امام را می نویسن و به بحث مرجعه، قدریه، معتزله اینها برخورد می کنن، باید یک نگاهی به اون مداخل هم داشته باشن، خودشون ورود تفصیلی در اون مداخل نکنند
و ارجاع بدن، با علامت فلش ارجاع بدن. الان من تصورم اینه که یعنی با مداخلی که خوندم در هر صفحه ما نیاز به حدود به صورت اجمالی 3 ارجاع داریم. یعنی 3 ارجاعی که شما بگید که من به این مدخل برید مراجعه کنید، ببینید به این مدخل، به این مدخل، به این مدخل. و شاید در یک مدخل 100 صفحه یک امام ما 300 ارجاع نیاز داشته باشیم به مداخل دیگر خودمون که خواننده بدونه که ما این مداخل را هم داریم، در موقع لزوم ازش استفاده کنه. این کاریه که در سیستم مجموعه مقالات، کنگره ها، مجلات و حتی دائره المعارف های امروزی رعایت نمیشه و حتی الامکان نویسندگان محترم این را رعایت بکنند و اگر هم رعایت نکنند این بخش غنیسازی ما یکی از وظایف مهمش رعایت این نکته هست و دوستانی هم که رعایت میکنن ما دلخوش میشیم که به اصطلاح توجه دارن به این نگاه شبکه‌ای. هم درون بخشی، بخش تاریخ برای خودش، بخش کلام و بخش فقه و اخلاق، و هم نگاه برون بخشی، یعنی دوستان به بخش های دیگر هم ارجاع بدن. حالا لازم نیست که تسلط داشته باشند بر اون که چی خواهد گفت، ولی بالاخره مطالب تفصیلی در اونجا خواهد آمد. یک مثال واضح بزنم باز از امام علی علیه السلام. خب امام علی علیه السلام با توجه به عنایتی که دانشنامه بهش داره دور و برش را هم مداخل مختلفی چیده که اونی که امام علی را می نویسه طبیعتاً باید به اون مداخل ارجاع بده و خودش ورود مستقیم نکنه. بحث خوارج، بحث صفین، جمل، اینها همه مدخل مستقل داره و همینطور بحث امام مهدی که جناب آقای احمدی در حال لبخند هست. بله آقای دکتر احمدی همین سوالا قبلا هم از من کردند. یک متن بلندی براشون نوشتم که ببین اینا میبونه که شما توش وارد نشدی، تو چیزایی که مربوط به خودتون نبوده وارد شدی و تو چیزایی که وارد میشدی وارد نشدی. بخواستی اینا بگم به خودش رزوم. آقای دکتر لازمش هم اینه، ببخشید بین صحبتتون، لازمش هم اینه که مدخل‌ها رو ما تا حدودی اطلاع داشته باشیم، ارجاعات و همپوشانی هاش رو. بله یکم دیر تشریف آوردید، من گفتم بحث سایت هست و مداخل در سایت هست، نمیدونم امروز هم تایید دیدید مداخل. بله و هر کس هم بخواد ما بهش میدیم، ولی من البته گفته بودم که گرچه بحث سایت هست و بحث مجازی، کاغذاشان بیارن که دوستان ببینن و در اختیار همه دوستان قرار بدن. این را به هر حال ترتیبشو بدید که این کاغذهای مداخل ما چیزی هم 1300 تاست در اختیار کل دوستان قرار بدید. بعضی دانشنامه‌ها وقتی مدخل رو واگذار میکنن 4 تا ارجاعیش هم ذیلش می‌نویسن که اینها رو هم داریم. بله. عرضم این هست، این غیر از اون کلیش اینها هم که مرتبطه خود دانشنامه توجه بده. بله البته این کار خوبی هست، ولی نویسنده تسلطش بیشتره. گفتم اونجا مثلا شما فرمودید 4 تا می‌نویسن، ما حدسمون اینه که هر صفحه‌ای 3 مدخل شما ارجاعی داشته باشی. حالا ممکنه حالا مدخل شما به واسطه خصوصیت خاصی که داره، مدخل حضرت عباس که حالا مطالب علمیش به مداخل دیگر ارتباط نداره، ارجاعاتش کمتر باشه، ولی در همون هم میتونیم پیدا کنیم. نه تغییر کلی نکرد. خب تقویت عقاید شیعی با ابزار علمی نگری و روشمند، این هم برای ما بسیار بسیار مهمه. ما خط قرمزهای شیعه رو باید بشناسیم و به هیچ وجه از اونها عبور نکنیم و این دانشنامه اجازه نداره از هیچ خط قرمز شیعی عبور کنه و بلکه باید اونها را
تقویت کنه، البته عقاید قطعی شیعه. عدم ترویج اباحیگرایی و تشویق به عمل صالح در کنار ایمان. حالا اینجا ما قصد ورود در کلاس اخلاق را نداشتیم، بلکه از جنبه علمیش نگاه میکنیم که اگر مثلا ممکن بود تیم دیگری میخواستن دانشنامه بنویسن، اینقدر در منابع ما مسائل اباحی گرایی، ترویج اباحی گرایی و دوری از عمل فراوان هست که به اصطلاح یک شیعه اباحیگر بار بیاره. ولی ما سیاستمون اینه که حتما در هم زندگی ائمه و هم در برخی از مداخل، مثلا مثل مدخل شفاعت و خود مدخل ایمان و عمل صالح، به گونه‌ای رفتار بکنیم که همچنان که قرآن هم می‌فرماید ایمان در کنار عمل صالح باشه و برآیند این دانشنامه ترویج اباحیگرایی نباشه. و تقویت بعد الگویی اهل بیت. ما کمتر برخورد کردیم، ولی یکی دو تا مدخل برخورد کردیم که باز توجه کردند به اون جنبه فضایی اهل بیت. حالا من یک تعبیری دارم، تعبیر تاریخ موازی، تاریخی که روی زمین نیست، روی فضا شکل میگیره. مثلا مثال زدم، حالا حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها یه زندگی زمینی داره، شوهرداری میکنه، فرزندداری میکنه، سیره داره، در حوادث اجتماعی نقش فعالی داره و یک به اصطلاح بعد فضایی که در برخی از منابع ما اومده، حتی عروسیش مثلا در جای دیگری برگزار میشه، ساقدوشاش کسان دیگری هستن، از جنس بشر نیستن، همه چیزها از جنس بشر و در این دنیا نیست. نمیخوام حالا اینها را نفی کنم، اما ما در صدد تقویت بعد الگویی و به عبارت دیگر تاریخی و زمینی در همین زمین که زندگی میکردند، با افراد بودند و ارتباطات داشتند، بیشتر روی این جهات هست. حالا میگم اگر هم خواستید به اون جهات بپردازید، به صورت گزارشگری بپردازید که خود گزارشگری یک بحثی است که من انشالله واردش خواهم شد. و نکته دیگر که باز هم مهمه و جا داره که جناب آقای دکتر حداد عادل از ما تقدیر بکنه، گسترش زبان و ادبیات فارسی هست. این ما خیلی تاکید داریم روی فارسی نویسی. الان من برخی از متن‌ها میخونم، متنای کاملا طلبگی با عبارات طلبگی، هم سبک جملات هم کلماتی که به کار میبرن، مثلا ثواب، صائب، شاذ، نادر، اقوال مخالف نادر است، شاذ است، لا یعتنابه هست. از این عبارات به اصطلاح زیاد هست و ما تکیه داریم که متنی که ارائه میدیم و انشاءالله عرضه میکنیم به بازار یک فارسی سره معیار باشه. اما بحث دیگر در مباحث پیشامتنی بحث بایدها هست. توجه به آیین‌نامه ها و شیوه نامه ها. ما هم نظام نامه داریم، هم آیین نامه داریم، هم شیوه نامه داریم. حالا میگم به خصوص با توجه به مسائل اقتصادی که پیش اومده، شاید پخش کاغذی اونها هزینه بر باشه، اما همه اینها را ما انشالله در سایت میگذاریم. حالا شیوه نامه مدخل نویسی، شیوه نامه پاورقی نویسی، شیوه نامه منابع، شیوه نامه متن، اینا همه هست و آیه بارانی هم انشالله تاکید فراوانی خواهند کرد. و توجه به نظامنامه ما که این نظامنامه شاید 30-40 جلسه در شورای عالی دانشنامه بحث شده، در شورای پژوهشگاه هم بحث شده، مورد تأکید قرار گرفته، سیاستنامه و
سیاست ها و مطالب دیگر در این نظامنامه هست. باز این را من گفته بودم کاغذش تهیه بشه چون زیاد نیست، ولی اگر هم تهیه نشد انشاءالله در سایت گذاشته میشه. و توجه به دیگر مداخل که خدمت دوستان عرض کردیم که همون تقویت به اصطلاح نگاه شبکه‌ای هست. اما دسترسی هایی که دوستان دارند و میتونند اگر ندارند از ما مطالبه کنند، بحث سایت هست، سایت دانشنامه که اخبار، پرونده علمی و فعالیت گروه های علمی در اون گذاشته خواهد شد. آدرسش هم عرض کردم و سامانه هم که توضیح دادم، سامانه مدیریت مقاله ها و کارگاه های برگزار شده. خب جناب آقای دکتر پاکچی چندین کارگاه برای ما برگزار کردند. جناب آقای دکتر کافی کارگاهی داشتند، جناب آقای دکتر عالمزاده و جناب آقای دکتر رودگر کارگاهی داشتند و این کارگاه و همینطور کارگاه های دیگر اگر دوستان سیدیش را طلب کنند دوستان ما موظف هستند که اینها را در اختیار دوستان قرار بدند. و بحث آخر در مباحث پیشان متنی بحث روند هست. خب روندی که در این دانشنامه پیگیری میشه، اولین بحث شناسایی نویسنده هست که روال دانشنامه این بوده که معمولا ما میریم سراغ نویسنده و ازش خواهش میکنیم که مدخلی را به عهده بگیره با توجه به پایان نامه‌ای که داشته، رساله‌ای که داشته، مقالاتی که نوشته و انشالله میگیم در خدمتون باشیم. و بعد واگذاری مدخل هست، ارائه طرح توسط نویسنده که گروه ها ممکنه، بخش ها ممکنه به سلایق مختلفی داشته باشند، اما بخش تاریخ از نویسنده میخواد که طرح خودش را در شورای گروه ارائه بده و بحث بشه. البته اگر مثلا کسی چند تا صحابی یا چند تا مدخل همگون برداره، یکیش در جلسه فقط بحث میشه و بقیه به عهده نویسنده واگذار میشه. و سلایق نویسنده هم تا جایی که در چارچوب‌های علمی و سیاست‌های دانشنامه جای بگیره مورد احترام هست. و بعد ما جلسه شورای بخش را خواهیم داشت که چکشکاری میشه و مطالب به اطلاع نویسنده میرسه. شورای بخش بسیاری از به اصطلاح نکاتی که میفرمایند نکات استصوابی نیست، نکات ارشادی و استطلاعیه که افقهای جدیدی را در اختیار نویسنده قرار میدند و نویسنده هم خودش با توجه به تسلطی که داره اونها را رعایت میکنه. تایید ناظر، تصویب طرح با تذکرات که کارشناس بخش طرح را کلیتش را تصویب میکنه، تذکرات هم در کنارش به نویسنده ارائه میده. البته اگر تذکرات وارد باشه و نویسنده رعایت نکنه ما مطالبه خواهیم کرد که چرا این تذکرات رعایت نشد. و قرارداد با نویسنده، هر طرحی که تصویب بشه ما آماده قرارداد با نویسنده هستیم، ولا اینکه در حرفهای پسینی آخری باشه مثل یا یمن مثلا. البته ممکنه نویسنده خودش اختیار کنه که با توجه به اینکه حرف من از حرفهای آخره و شاید اوضاع بهتر بشه و سال دیگه مثلا اشل ها بره بالا، من سال دیگه قرارداد ببندم و مثلا سال دیگه تحویل بدم. از این جهت ما مشکلی نداریم، ولی حالا به خاطر اینکه کار
محکم بشه ما توصیه میکنیم به دوستانی که طرحشون تصویب میشه آماده قرارداد باشه. البته در مداخل کوچک خرد ما پیش پرداختی نخواهیم داشت و در مداخل کلان که مداخل کلان ما معمولا بیش از 30 صفحه هست، اگر دوستان طالب باشند پرداختی خواهیم داشت. البته قوانینی هم دفتر داره که ممکنه ما هم موافق نباشیم ولی ملزم به اجرای اون هستیم، این که به مقداری که به اصطلاح پیش پرداخت هست یا بالاتر دقیقا نمیدونم یک چکی سفته چیزی از دوستان میگیرن، ولی ما این را میگم قبول نداریم ولی ناچاریم. خب بعد ارائه مقاله هست. اگر مقاله ناظری داره نویسنده خوبه که مدام با این ناظر در ارتباط باشه که بعد یه مرتبه مواجه نشه با اینکه مدخل را تحویل داده و ناظر کلیت مدخل را تایید نمیکنه. حالا قوانین اینجا هم یکم متفاوته. یک زمانی به ما گفتند که همه مداخل باید ناظر داشته باشه و ما مجبور بودیم حتی برای مداخل خرد هم ناظر تعیین کنیم. سال بعد ما ناظرها را تعیین کردیم، رفتیم گفتن آقا چرا شما ناظر دارید؟ گفتیم چطور خودتون گفتید؟ گفتن نه هیچ مدخلی نباید ناظر داشته باشه مگر استثناء، که الان هم ظاهرا این هست. بله الان دیگه ناظر را حذف کردن مگر در مداخل کلان. اون زمان اون طرف میگفتن ناظر داشته باشه مگر استثناء. استثناء کیه؟ استثناء مثلا کسی که دانشیار باشه. اگر کسی دانشیار یا استاد باشه اون دیگه نیاز به ناظر نداره. خب بعد از اون بحث تایید ارزیابان هست. تایید ارزیابان این که نصاب قبولی ما رو بیاره که نصاب 70 هست. حالا اگر 50 آورد، 40 آورد یا حتی 30 آورد، 20 آورد، این دلیل بر رد مقاله نمیشه. ما به هر حال مرتب خدمت نویسندگان محترم رفت و برگشت خواهیم داشت تا اینکه این نمره به 70 برسه. چرا؟ چون که این نویسندگان را ما خودمون خواستگاری کردیم خدمتشون رفتیم و به این راحتی نمیتونیم حذفشون کنیم مگر اینکه به اصطلاح به مسیری ببریمشون که خودشون بگن که ما را حذف کنید، که البته این هم باز مطلوب نیست. خب ما از اینجا به بعد یک حلقه های مفقوده ای داریم که از اینجا به بعد وارد معرکه میشن و من عمدن اون را نیاوردم که توی جلسه توضیح بیشتری بدم. و اون بخش کنترل، غنیسازی و آماده سازی هست. قبلا عرض کردم خدمتتون که بنده به عنوان سرویس راستار هم در خدمت دوستان هستم. خب من مدخل را دقیق میخونم، نکاتی مینویسم که این نکات مرتبط با سیاست‌های کلی دانشنامه، علمی، روش، محتوا، اینا همه هست و حداقل انتظارم و توقعم از دوستان نویسنده اینه که به این نکات توجه بفرمایید. در برگشت ممکنه فرصت نکنم که همه این نکات را ببینم، چک بکنم کجا انجام شده کجا انجام نشده و این به اصطلاح نظارت دوباره واگذار میشه به همین بخش غنیسازی، آماده سازی و کنترل. خب این بخش یه بخش غنیسازی داره. بخش غنیسازی یعنی این که نوشته حالا یا نمرش آورده یا نمرش را نیاورده، به هر حال ما دیگه یا ناامید شدیم از نویسنده یا اینکه میخوایم شارژ نویسنده باقی بمونه برای مداخل دیگر، برای کارهای دیگر
و دیگه اذیتش نمی کنیم. ارتباطمون را با نویسنده قطع می کنیم، پرداخت ها را اونچه که باید باشه انجام میدیم و دیگه ما با نویسنده کاری نداریم. همینجا من خدمت دوستان عرض بکنم که در نهایت اگر مدخلی را ما احساس کردیم که کمتر از 20% نویسنده اصلی نوشته، ما ترتیب میدیم که اسم نویسنده حذف بشه، نویسنده اصلی حذف بشه، چون این نیاز به واگذاری دوباره داره و غنیساز یا کس دیگه که میاد وارد این مدخل میشه یک کار تازه‌ای انجام خواهد داد. و اگر بیش از 30% باشه، بین 30 تا 70 اسم نویسنده به عنوان نویسنده مشترک خواهد آمد و اگر غنیساز و عوامل دیگر بیش از 30% کار کردن روی این مقاله و غنیسازی شد، حالا در جلسات ما مطرح خواهیم کرد و سیاست بر اینه که اسم غنیساز کنار اسم نویسنده بیاد اگر بیش از 30% روی این مدخل کار کرد. خب مسئول این بخش به اصطلاح جناب آقای دکتر میرزایی هستند با برخی از دوستانشون من جمله جناب آقای دکتر نعیم آبادی و دوستان دیگر. و اگر دوستان دیدن که دیگه آقای نعمتی، آقای نتاجی، آقای تسامی بهشون زنگ نمیزنه و در عوض آقای میرزایی بهشون زنگ میزنه، بدونن که دیگه ریل عوض شده و به هر حال ما توی فایل دیگری افتادیم و این دوستان هم با توجه به سیاست هایی که ابلاغ شده موظف هستن که به صورت جهادی و انقلابی کار خودشون را انجام بدن. ممکنه اون رأفت و رحمت آقای نعمتی را که نعمت هست نداشته باشن. حالا دوستان گلایه نکنن. البته ما بهشون توصیه کردیم که با همه دوستان مهربان باشن، ولی خب یه وقت ممکنه از دستشون در بره. بله. و بعد تایید مدیر، یعنی کاری که آماده شد و بخش غنیسازی تایید کرد، اون وقت مدیر بخش میبینه و شورای بخش میره. میگم این که الان من این نوشته ها رو خوندم به خاطر عجله خودم بوده و به خاطر سرویراستاری که آشنا بشم در چه مرحله‌ای هستیم، یه مرتبه شوکی به این وارد نشه. مدیر و شورای بخش تایید میکنن و بعد تایید سرویراستار، باز یه مرحله دیگر اینجا نوشته نشده، تایید شورای عالی دانشنامه که دوستان فاضلی هستن در اون شورا. نمیدونم دوستان آشنا هستن با اون شورای عالی ما یا نه، حالا تا حضور ذهن داشته باشم اسامیشون رو عرض میکنم. مدیران بخش ها هستند به عنوان شخصیت های حقوقی جناب آقای خادمی کوشا مدیر بخش فقه و اخلاق و جناب آقای دکتر سبحانی مدیر بخش کلام و سیاسی اجتماعی. معاونت بخش پژوهش معاونت پژوهشی از جناب آقای دکتر یعقوب نژاد. مدیر پژوهشکده تاریخ و سیره از جناب آقای دکتر مطهری و بقیه شخصیت‌های حقیقی جناب استاد یوسفی قروی، جناب استاد مهدوی راد، جناب آقای دکتر واسعی، جناب آقای استاد الله اکبری، جناب آقای دکتر جباری، جناب استاد رحمان ستایش، جناب آقای استاد خراسانی و جناب آقای هاشمی از دایره المعارف دانشنامه جهان اسلام. کسی هست نگفته باشم؟ بله. اینا رو حفظی گفتم اینجا ننوشتم. بله. خب این بحث به اصطلاح مباحث پیشامتنی
اگر دوستان در این بخش فرمایشی، سوالی، هم افزایی چیزی داشته باشند من در خدمت دوستان هستم. یک صلواتی هم ذکر بفرمایید تا بله سوال خوبی. اتفاقا من گفته بودم تذکر بدم یادم رفته بود. این را بحث خواهیم کرد که آیا دوستان رندومی مداخل را بخونند یا اینکه همه مداخل را ما در اختیار اینها قرار بدیم. پیشنهاد ابتدایی خودم که هنوز بحث نشده اینکه ما گزارش همه مداخل را خدمت سروران میدیم. اگر اونها تقاضا کنند که مدخلی در جلسه به جهت حساسیتش مطرح بشه این را ما در اختیارشون قرار میدیم و برای اینکه دوستان احتمالاً فرصت نخواهند کرد که همه این مدخل را بخونند از جلسه خواهش خواهیم کرد که یک نفر را به صورت خاص یا دو نفر را به صورت خاص مشخص کنند که دقیقاً این مدخل را بخونند و به جلسه گزارش بدن. به هر حال این شورای عالی دانشنامه مسئولیت سنگینی داره. بعدها اگر مشکلی پیش اومد من انگشت اتهام به سوی اینها دراز خواهم کرد و خواهم گفت که اینها در اختیار شما بوده و دوستان هم انشالله عنایت خواهند داشت. حالا روند ما خوبه یعنی کمتره. بله بعضیش دیگه به اصطلاح کاغذ بازی. الان یه جای مثلا از ما دعوت کرده که باشون صحبت بکنیم، میگه من اومدم اینجا یکی از رؤسا، اینجا خیلی روند طولانی داره، یک نوشته تا به مرحله چاپ برسه 34 مرحله طی میکنه و چون ما روندمون کمه از ما خواستند که بیایم بگیم که چگونه روند کم بشه. البته اون مثلا 34 مرحله توی این مرحله جزئی هست، مقابل خوان، نمونه خوان اول، نمونه خوان دوم، اینها هست که دیگه این بخش ها را دیگه اون بخش کنترل باید خودش سامان بده. اما بخش بله بفرمایید در خدمتتون هستیم. خیر مقدم خدمتتون عرض میکنیم. آیا از مؤلف در تهیه منابع حمایت میکنه؟ منظور من این هست که به طور مثال مثلا در دانشنامه جهان اسلام که ما بودیم بعضی مدخل ها نیاز به دیدن برخی نسخ خطی داره بله. و اینا رو برای ما تهیه میکردن. یا حتی بعضی کتب چاپی که دور از دسترسه مثلا در کشورهای عربی یا کشورهای غربی، آیا مثلا تعاملی بین نویسنده و مرکز برقرار میشه که ما درخواست بدیم بگیم مثلا این 4 تا منبع، این 5 تا منبع؟ طبیعتا انتظار نمیره که منابع متعارف و در دسترس همه، منابع خاص، آیا چنین حمایتی میشه؟ بله این دانشنامه همینطور که میدونید بیشتر به صورت برون سپاری هست و ستادش خیلی خیلی کوچیک هست، کتابخانه هم نداره و نویسنده هم خودش طبیعتاً دنبال منابع هست. اما در موارد خاصی که فرمودید سیاست بر اینه که حمایت بکنه، یعنی اگر جای شما منبعی را نیافتی و نیاز به مکاتبه یا حتی صرف بودجه بود و این منبع هم حتما مورد نیاز جناب عالی بود، سیاست بر اینه که بله حمایت بکنه، طبیعی هم هست. اما مباحث متنی، خب من الان وارد مباحث متنی نمیشم. جلسه را واگذار میکنم به جناب استاد دکتر میرزایی که به عنوان مسئول بخش به اصطلاح کنترل منابع و غنی سازی و آماده سازی اگر نکات ضروری دارن الان تذکر بدن تا انشالله در
جلسه دوم خدمت دوستان باشه. بله. سلامت باشید. مدخلی دارم که خیلی سریع دیگه باید تحویل بدم با توجه به مشغولیتی که میدونید که ما داریم. برای همین میخوام 2 تا سوال رو جواب بدید. یکی این که روایت ها خیلی زیاد هستش، نزدیک به 500 تا روایت، 367 تا روایت از ام سلمه نقل شده که خب خیلی وقت گرفت ترجمه اینها، خیلی، چون بنابر اعتماد به ترجمه ها که نیستش که باید ما دقیق ترجمه بشه، دانشنامه هستش. اولا اینکه با چه ملاکایی من اینا رو گزینش بکنم، زیاده، بعضیاش مثلا تکراریه، یه مقداری شبیه همه. سوالا را سامان بدید توی مباحث پیش آمد. ما وارد بحث متن نشدیم هنوز. یعنی اونجا میتونم این سوال بپرسم؟ بله اونجا سوال بدید. یا خودم توضیح میدم یا شما سوال را بفهم. سوال دومتون متنیه؟ سوال دوم مربوط به این هدف اصلی بود که فرمودید که بحث این هستش که شما میخواید تو بحث تقریب، تو همون بحث این که ما سعی بکنیم که از اینکه ائمه، حالا تعبیرایی که خودتون دارید، فضایی باشن و غیر قابل دسترس باشن. غیر از تقریبه با. بله. غیر از تقریبه. نه باشه، همون تقریب، همون تقریب. تو همون تقریب من یه سوالی همیشه تو ذهنم هست که آیا حقیقتا ما قصد این رو داریم که بالاخره، یا این تکلیف رو داریم که حقیقت رو برسونیم یا نه؟ یعنی مثلا یه حقیقتی خیلی تلخه، مثل این که مثلا الان فرض کنید که کسی بخواد از منافقین یه حرف، یه شناختی به دست بیاره، بالاخره اگه بخواد اینا رو بشناسه باید بگه اینا چه کارایی کردند که بتونه موضع داشته باشه یا حالا خودش مثلا انتخابی داشته باشه. خب چون من در مورد ام سلمه این مشکلات رو دارم. بله. حالا بحث تقریب همینطور که میدونید به این معنا نیست که ما از عقاید خودمون دست برداریم. اگر ما عقیده‌ای داشته باشیم به صورت روشمند علمی ثابت بکنیم، این هیچ مشکلی نداره و ما واردش خواهیم شد. اما همینطور که عرض کردم بسیاری از مطالبی که غیر تقریبی هست در منابع قوی ما نیامده و حتی خودمون هم برای خودمون نمیتونیم اون مباحث را ثابت کنیم. لزومی نداره تو منابع اهل سنت هم هست. منابع اهل سنت رو چیه نداره. نه ببینید، حالا بعد توی منابع هم من بحث منابع را خواهم کرد که منابع اهل سنت چیه، منابع شیعه چیه، چگونه به اینها استناد بکنیم. میگم اوج مسئله ما درباره حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها هست که ما راضی نمیشیم که حقایق گفته نشه و البته باید توجه هم داشته باشیم که به هر حال وضعیت دانشنامه چگونه است. میگم ممکنه این را ما لجنه‌های مختلفی داشته باشیم. در باره ام سلمه میشه عبور کرد از بعضی از مطالب. ممنونم. بسم الله الرحمن الرحیم. اول از اینکه تشکر کنم از همه دوستانی که در جلسه حضور دارن، همچنین از جناب دکتر صفری. مداخلی که در واقع دوستان زحمت کشیدن و تا الان به دست ما رسیده و من خوندم، یه نکته در واقع اگه بخوایم موصف شناسی کنیم اون ارزیابی‌ها و نقدهایی که خب مفصل جناب دکتر صفری دربارش بحث میکنن، من فقط یک نکته هست که خیلی زجرم میده و در واقع خیلی مصممم بگم این نکته را، و اون اینه که ما دچار یک خامنویسی محض هستیم توی نوشته‌هامون، به این معنی که واقعا گزارشات همون گونه که میبینیم و همان گونه که میخوانیم در واقع سوارش میشیم و ازش استفاده میکنیم، در حالی که این گزارش ها در واقع ما نباید اینقدر راحت از کنارشون رد بشیم. یک مورخ، یک تاریخ نویس، یک تاریخدان در واقع مثل یک قاضیه و این گزارش مثل یک متهمه. این گزارش از کجا اومده؟ کی نقل کرده؟ کیا بهش توجه کردن؟ کیا بهش توجه نکردن؟ تو چه منابعی اومده؟ در چه منابعی نیومده؟ از چه دوره‌ای اومده؟ از چه دوره‌ای اکساجره شده، بزرگ نمایی شده؟ از چه دوره‌ای مورد در واقع کوچک نمایی قرار گرفته؟ به صرف اینکه آمده و نقل شده و اون در واقع در دسترس ما قرار گرفته، مشکل اصلی ما اینه که ما این در واقع تصورمون اینه جناب دکتر صفری که پژوهش مثل یک مسیر مستقیم مثل قم تهرانه
در حالی که پژوهش مثل یک دایره است، مثل یک میدانه، از هر طرف وارد بشی کاملا برای ما موضوعیت داره. منتها چون ما وارد حوزه در واقع نگارش مداخل اهل بیت شدیم و اهل بیت برای ما مثل یک مسیریه که بارها رفتیم و اومدیم مثلا توجه نمی‌کنیم. ولی کسایی که اولین بار تو این جلسه دارن میان، از همون در که بخوان وارد بشن میدونن چه زجری باید بکشن تا به اینجا برسن یا به دفتر دانشنامه برسن. به همه چیز توجه میکنن، به همه چیز دقت میکنن، به همه چیز نگاه میکنن و همه چی براشون سواله. یک کنجکاوی محض، درگیر یک کنجکاوی محض میشن. ذهن ما که کاملا با یک نگاه وفادارانه داریم به تاریخ اهل بیت نگاه میکنیم، اینطور نیست. کاملا برای ما مسیر عادی شده. اصلا به هیچی نگاه نمیکنیم. و این یک آفت بسیار بزرگه در حوزه پژوهشی که ما داریم انجام میدیم. با ساده ترین نحو ممکن است کنار گزارشات رد میشیم. اصلا سوال نمی کنیم، اصلا برامون سوال ایجاد نمیشه. مثال عرض کنم، امام صادق، خب چرا میگن امام صادق؟ مگه ائمه دیگه صادق نبودند؟ ایشون مگه کسی گفته ایشون کاذبه که ما میگیم صادقه؟ چرا به فلان ما میگیم ابا صالح؟ خب این ابا صالح کجا اومده؟ چرا بهشون میگن ابا صالح؟ یا فرق نمیکنه ائمه دیگه. مثلا یکی از بحثایی که من خودم خیلی درگیرم درباره مدخل خودم، علی ابن حسین، امام سجاد. واقعا امام سجاد چرا این برده ها رو بدبخت میکرد، آزادشون میکرد؟ این خدمت به برده ها بوده. الان یه برده از من آزادش کنم در اون نظام، این برده، خب الان ما خیلی با تعریف و تمجید از این یاد میکنیم، ولی واقعا تو اون موقع، تو اون سیستم، تو اون ساختار اجتماعی، برده آزادش یعنی بدبختی، یعنی فلاکت، یعنی بی اربابی، یعنی بیکاری. این کجا بره؟ چیکار کنه؟ من میتونم اینو با افتخار برای امام سجاد نام ببرم، ولی واقعا این سوال خیلی جدیه، حداقل برای خودم. ببین میگم یک نمونه، الان یه نفر بیکار بشه، اداره کاری هست که بهش بیمه‌ای بده، حق نمیدونم حقوق بیکاری بده. اون موقع چی بوده؟ ببینین این یک سواله، یک نمونه است دارم عرض میکنم که همه چی نباید با کاملا ساده سازی بشه برای ما و از کنارش رد بشیم. نکات دیگه هم هست در ادامه در بین صحبت‌های جناب دکتر صفری حتما بهش اشاره میکنم و فقط یک نکته دیگه بذار الان بگم که ما توی دانشنامه اهل بیت در مسیر حفظ دانایی نیستیم. یعنی ما صرفا نمیخوایم هر آنچه که داریم را حفظ کنیم و نقل کنیم. ما در مسیر تولید دانایی هستیم و لازمه این تولید اینه که در واقع ما در هر بخشی، در هر قسمتی دست به سوال بزنیم و با نگاه انتقادی وارد قضیه بشیم، در اینه که کاملا باورهای عمومی و اون مشهورات و آنچه که قراره بهش وفادار باشیم نسبت به اون تعهد داریم. امیدوارم که این دانشنامه خیلی زود به نتیجه برسه و طبق اون تعهداتی که داده شده به سرانجام برسه، حالا امسال یا تا آخر تابستون، و زود این شلیک بشه در واقع این توپ این دانشنامه. و آره اشکال نداره، ولی من میگم که همیشه از یک ولی همیشه دو نفر از یک اسلحه خالی میترسند آقای دکتر. همیشه دو نفر میترسن، یکی که اونی که میخواد شلیک کنه و میدونه که این اسلحه خالیه و یکی که طرف مقابلشه و نمیدونه که این خالیه. یکی از علتایی که این جلسه برگزار شده، من خیلی کلی فقط دارم میگم، این نگرانی آقای دکتر صفریه که این موقع ماشر شلیک بچکاند ولی تیری از این اسلحه در نیاد، یه در بیاد ولی مشقی باشه. دیگه من خیلی کلی گفتم. آقای دکتر بفرمایید. اما مباحث متنی، بحث اول ما بحث مدخل هست که دوستان دیگه تغییری در اون نمیتونن بدن، واگذار شده توسط دانشنامه. اما بد نیست که من پشت صحنه مدخل را هم خدمت سروران عرض بکنم. خب اول به اصطلاح یک دال مرکزی تعریف شد، اهل بیت، و سپس ما اومدیم پیرامون اهل بیت چه مباحث کلامی، تاریخی، فقهی، معارفی مطرح هست. لایه های مختلف و دایره های مختلفی پیرامون این محور اصلی وجود داشت که سروران به این نتیجه رسیدند که فعلا ما به لایه اول بپردازیم، یعنی مداخلی که بیشترین ارتباط را با معصومین و اهل بیت سلام الله علیهم دارند. چقدر ما در باب اصحاب چک و چونه زدیم که کدوم اصحاب
انتخاب بشن. هر امامی ممکنه 100 تا 200 تا 300 تا 400 تا صحابی داشته باشه. آیا همه اینها را بیاریم یا نه؟ به هر حال ملاک تعیین کردیم، اینا خط کشی شده. مثلا گفتیم که صحابی میاد که یا تأثیرگذار باشه از نظر فرهنگی، فکری، اجتماعی، سیاسی، و یا اینکه تعداد مشخصی روایت داشته باشه. و باز در اینجا ما چک و چونه می‌زنیم که چقدر روایت داشته باشه، 10 تا 20 تا 30 تا، به این نتیجه رسیدیم که 100 تا. و حتی یه راوی بدبختی بود 90 تا داشت، بحث داشتیم که حالا اینا ما بیاریم یا به اصطلاح نیاریم. بنابراین اون حلقه اول پیرامون ائمه انتخاب شده. گروه ها مداخل مربوط به خودشون را در جلسات شوراها بحث میکنند و این مداخل میره توی شورای علمی با اون ترکیبی که خدمت دوستان عرض کردم و تصویب میشه. مثلا حتی ممکنه بنا به ملاحظاتی ما برخی از مداخل را نداشته باشیم. مثلا یکی از جاهای خالی که باز ما هنوز تو فکر هستیم که این جای خالیه چگونه پر بکنیم، در دانشنامه ما خلفای ثلاثه هستن. ما امویان داریم، عباسیان داریم، ولی ابوبکر و عمر و عثمان را ما توی این دانشنامه بنا به ملاحظاتی نداریم که به هر حال واقعا باب تزاحم و تعارض اگر میخواست، بله درباره مخالفان، بله ارتباطات مخالفان یکی از بخش های که در قالب یک مطلب میشه به اینها پرداخت، بحثی نیست. اما که اگه ما دانشجو عنوان اهل بیت گذاشتیم، اهل بیت تعریف خاص داره. بله تعریف خاص داره. بعد اینها محورهای گوناگون داره. مثلا یکی از محورها شخصیت ها هست. بعد در محور شخصیت ها یکی از زیر محورها مخالفان هستن که مخالفان کیا بودن، امام چگونه با اینها تعامل داشت. بله و الان در صدد تدارکش هستیم. چند تا پیشنهاد ارائه شده، از جمله این که ما مدخل امام علی علیه السلام را که داریم در اونجا به اینها بپردازیم که حساسیت کمتری است و اینها را مدخل ارجاعشون کنیم. مثلا ابوبکر ارجاع به امام علی، عمر ارجاع به امام علی. این یه پیشنهاد است، هنوز بحث روش نشده. پیشنهاد دیگر اینه که ما یه مدخلی داشته باشیم، خلفای سگانه، عنوان کلی خلفای سگانه، و توی این خلفای سگانه سه تاشون را با هم بررسی کنیم. یک پیشنهادم اینه که نه آقا اینا را کنار بذارید، یکی یکی اسمشون رو بیارید و مطرح کنید، و پیشنهاد دیگرم اینه که همینطور که هست بذارید باشه، اصلا اسمشون رو نیارید، نه ارجاعی و نه اصلی. و برخی از این مداخل هم حتی ممکنه با رأی ناپلئونی تصویب بشه یا رد بشه، با رأی به قول خودم میگم که ابن عوفی، که وقتی که عدد زوج باشه و رئیس یه طرف باشه ما میگیم حق با ابن عوفه، با عبدالرحمن ابن عوف. خب این بخش مداخل که تقریبا 3 بخش مداخلشون یکسانه، نزدیک به همه، حدود 400 خورده، بین 400 تا نزدیک 500 مداخل بخش ها هست. و ما یه سری مداخلی داریم که مداخل مشترکه، یعنی بین بخشیه. از یه جهت مثلا قلوب را هم کلام بهش میپردازه هم تاریخ بهش میپردازه، که این را باید بشینیم مدیر بخش ها صحبت بکنیم، ببینیم که ما یه نویسنده برای این مدخل داشته باشیم یا 2 نویسنده مختلف و مدخل را 2 بخشش بکنیم یا همون یه بخش باشه. خب بحث دوم شناسه است که دیگه از اینجا به بعد نویسنده شروع به فعالیت میکنه و عبارت از خود نویسنده است، باید مدخل را تعریف بکنه، کوتاه باشه، 2 سطر 3 سطر نباشه و عنصر اصلی هم ارتباطش با اون محور اصلی باشه، ارتباطش با اهل بیت باشه، با محور دانشنامه، که حالا این آقا را آوردیم، این کتاب را آوردیم، این مکان را آوردیم، این واقعه را آوردیم، چه ارتباطی با کدوم معصوم داره. یا مثلا توی بخشای کلام مثلا برفرض استطاعت را آوردیم،
این آموزه‌ای هست که در زمان کدوم معصوم یا مثلا کدوم معصوم بیشترین روایات را داره. به هر حال به گونه‌ای ما به ارتباطش با محور دانشنامه توجه کنیم. بله. چی؟ خود معصوم هر آنچه اطلاعات دربارش داریم. امام اول، امام دوم، اینا دیگه من نباید بگم. بله میتونیم بنویسی امام اول، معصوم سوم، معصوم دوم. بله. خب بیان اهمیت. بعد از شناسه ما توقع داریم که دوستان یک پاراگراف، یک توضیحی در بیان اهمیت بدن که به هر حال این شخصیت مثلا زراره که مطرح شده چرا مطرح شده؟ چون این سوال اصلیه. چرا فلانی مطرح نشده، فلانی مطرح شده؟ این جنگ که مطرح شده یا این آموزه که مثلا مطرح شده چرا مطرح شده؟ در حد یک پاراگراف کافی هست. اما بحث بعدی بایسته های شکلی هست که این بایسته ها توی چند صفحه هست، اینجا نوشته صفحه 1. بایسته های شکلی خب داشتن ساختار منسجم و مهندسی روشمند. این دیگه میگم بحثی نیست که من توضیح بدم، اما چون پر بسامد بوده من دارم توضیح میدم که نویسنده یک طراحی و مهندسی از کل مدخلش داشته باشه، به گونه‌ای که خواننده انتظار داشته باشه از یه بخشی که رد میشه طبیعتاً بره وارد این بخش دوم بشه. و در مداخل بلند اشکال نداره شما ذکر ساختار بکنید. مداخل بلند گفتم مداخل بیش از 30 صفحه هست. اگر میبینید که ساختار را نیاز هست که خواننده اول بهش توجه داشته باشه، اشکالی نداره که ذکر ساختار بکنید. یعنی فهرست را در به اصطلاح خود مدخل بیارید، پس از بیان اهمیت شما فهرست را این مدخل ما در این بخش ها سامان پیدا میکنه. خب تعبیر دیگر بنده شروع. بله ممکنه اونم باشه، مثلا امام صادق بنیانگذار تفکر فلان فلان فلان، اینها ممکنه باشه. بله امام ممکنه باشه، مثلا توی این فاز فرهنگی فلان امام وارد شده، مثلا امام رضا. خب به هر حال نکات مهمی برای اهمیتش هست، الزام نیست البته ولی ممکنه. خب این شروع مطبوع به خاطر اینه که خواننده با خاطره خوش وارد این مدخل بشه. برخی از مداخل را ما داشتیم با همون اختلافات شروع کرده. این فلانی گفته این موقع به دنیا آمد، فلانی گفته اون موقع به دنیا آمد، یکی دیگه گفته کی به دنیا آمد. کلی مباحث انجام میده و گیج میکنه نویسنده را. من حالا دانشنامه ای را اسمش نمیبرم و یکی از دانشنامه های معروف هست، اصلا هر مدخلی داشت با اختلاف شروع میکرد که من ارزیاب بودم اعصابم خورد میشد. چقدر اختلاف و بالاخره چی؟ و توی این اختلافات هم چیزی نصیب خواننده نمیشد. این که من میگم اهمیت به خاطر همین شروع مطبوعه. شروع مطبوع اصلی هست برای ما، نه با اختلافات و اسامی گیج کننده. بعضی از عبارت‌ها چون قرار بر توصیف هم هست، یعنی کمتر ارزیابی خود نویسنده در اونجا خودشو نشون میده. این توصیف طبیعتاً وقتی نسبت به یک فرد باشه با همون عنوانش، اسمش این بوده، تاریخ تولدش اینه، در موردش این کنیه ها رو مثلا به کار بردن، طبیعتاً اختلاف باید ذکر بشه. الا اینکه مثلا شما بفرمایید ما الان اونجا نقطه نظر مشهور رو باید ذکر بکنیم، بعد بیایم در ادامه مثلا تیتر بزنیم اختلافات در زمان ولادت، اختلافات در زمان فلان. آیا اصلا این ساختار مرسومه یا نه؟ به خاطر اینکه کلا شما باید در این مدخل در یک فاصله مثلا 30 صفحه‌ای مطلبت رو جمع بندی بکنید، ناچارید همون قسمت
ولادت یا وفات یا بقیه چیزها اختلافها رو هم گزارش بدید و توصیف بکنید، نهایتا بگید آقا مشهور اما چنین است. بله، ببینید درباره معصومان علیهم السلام به هر حال زمان تولد و وفات و اینهاش محوریت اصلی و استقلال موضوعی برای ما نداره. در این باره هم کتابی نوشته شده آقای مقدسی، یدالله مقدسی، بازپژوهی. اگر نویسنده یه نظر خاصی داره که لازمه به گوش همه برسونه، خب وارد بشه و توضیح بده. اگر نداره دیگه به همون کتاب اکتفا کنه، در نیم پاراگراف، یک پاراگراف به همون کتاب اکتفا کنه، خودش تحقیق مستقلی نکنه. اما توی سوال جناب عالی نکات دیگری هم بود که من در ادامه به اونها خواهم پرداخت. یه مدخل برای میلاد، موالید و وفیات تعریف کنید و این بحث ولادت‌ها و ها رو اونجا به صورت مفصل بهش بکنید. هر مدخل جدا جدا چه نشه، بعد ارجاع بدن به اونجا. این از جهات مختلف برای ما امکان پذیر نیست. یکی از مهمترین جهاتش این روندیه که باید طی بکنه، بره تو شورای بخش، بره توی شورای دانشنامه، تصویب بشه، توجیه بشه. اینا خیلی کار سختی است و به هر حال خود نویسنده نسبت به مدخلش ممکنه تسلطی داشته باشه. مثلا آقای برادران الان ممکنه بیاد درباره امام رضا یه نظری بده خلاف آقای مقدسی، اشکال نداره. ولی نکته که من میخوام بگم اینه که ظرافت داشته باشن دوستان، با اختلافات شروع نکنن، شروع مطبوع باشه. یعنی اونی که برای ما مهمه شروع مطبوعه که به اصطلاح خواننده از همون اول فرار نکنه. آقای برادران من دفاع کنم از آقای، ببخشید چون این گرفتار این مسئله بودم. اولش آقای سفری میگه ورود اینجوری نداشته باشید، بعدش اختلافات رو هر چی خواستیم سر کلم بزنن بعدش بیاریم. بله، حالا چون شما دفاع کردی منم یه خدمتی به شما بکنم. مثلا ایشون مدخل عباس رو داشت، همون اول اومده بود میگفت که ما 2 تا عباس داریم، عباس اصغر، عباس اکبر. اصلا خود من گیج شدم که بالاخره این که تو کربلا شهید شد کدوم بود و اصلا آیا ما عباس اصغری هم داشتیم یا نداشتیم، که بعد حالا درست کردید؟ خب الحمدلله. خب تجربیات به هر حال اینو گذاشتیم 2-3 تا پاراگراف بعد. بله، ولی اختلافاتشو گفت، یعنی خیلی تکیه داشت که این اختلافاتو بگه. بله. نه همه هست. ولی حالا با توجه به این موضوع الان تو بعضی از احادیث امام رضا همون اول که بعضی شروع میکنن مثل کلینی و اینها، هم اول میان ما یه تاریخ در حقیقت قطعی چیز نداریم. یعنی این نکته که همون اول برسونی که این مطلبی که میخوای بگی یک چیز مسلمی نیست، این خودش یه نکته اوله. یعنی از همون قدیم، از همون حالا من بعد از یه ذره مشهورتر، یه ذره حالا من نکته اصلی همین بود، ماشینا که روشن کردید با صد نرید زودی، بذارید یه مقدار گرم بشه، خورده خورده خواننده همراه شما بیاد تا انشالله بعد به اصطلاح بتونید وارد این مباحث. نه که مباحث را نگید، میگم شروع مطبوع، نکته مهم شروع مطبوع. خب بله بفرمایید. در مورد عنوان دانشنامه که دانشنامه اهل بیت علیهم السلام هست و فرمودید دال مرکزی این دانشنامه است، ببین بالاخره فرض کنید مدخل زراره رو اگه اینجا به من سفارش بدن با دانشنامه جهان اسلام یا بزرگ اسلامی یا جای دیگه، اون چیزی که به نظرم اینجا برجسته تر میشه نسبت این فرد با اهل بیته. بله درسته؟ بله. خب این در امثال زراره و شخصیت ها اینها قابل درکه. مثلا حتی در مورد مفاهیم، مثلا قلوف باز نسبت دادنش راحته، ولی به طور مثال مدخلی به من سفارش شده، مدخل اخباریه.
الان مدخل اخباری واقعا برای من روشن نیست که اگر این رو شما به من سفارش دادید چه تفاوتی میکنه با اینکه جای دیگه سفارش میداد. چون این گروهی هستند که بعداً به وجود اومدن، در عصر بعد از غیبت بودن و اینجور مدخل ها منحصر در اخباری هم که نیست. بله. لذا اگر توضیح بفرمایید که اینها رو چجوری باید نوشت و چه نسبتی به اهل بیت برقرار کرد ممنون میشه. بله. البته این سوال شما سواله به جای هست ولی سخته، اینجا نباید از من بکنید که من توش بمونم. بله، اما خلاصش اینه که نه، خلاصش اینه که این بحث ها را شما وقتی که طرحتون را ارائه دادید و تشریف آوردید شورای گروه، ما اونجا این بحث را میکنیم که الان اخباری جهت اهل بیتیش چیه؟ آیا اخباری وجود داشته که باعث پدید اومدن اینا شده؟ آیا اینا به اخبار خاصی تمسک کردن؟ اخبار مخالفشون چی میگه؟ اخبار مخالفشون را چگونه توجیه کردن؟ مثلا اخباریه بر فرض اخبار تقیه، اخبار اخذ به قرآن را حمله بر تقیه کردن مثلا. از این جهت که نگاه به اخبار و توجه به اخبارشون چگونه است. اگر نه همینطور که فرمودید مدخل اخباریه جای مختلفی نوشته شده، پایان نامه کار شده، رساله کار شده، اما داله مرکزیمون را ما به هیچ وجه از دست نمیدیم. درباره شخصیت، آموزه، هر چی باشه ما باید این را انجام بدیم. حتی دوستان ما در گروه های دیگر هم میفرمایند که ما اینجا بحث تشیع نداریم، بحث اهل بیت داریم. حالا اینکه مثلا این آموزه کلامی، جبر، استطاعت، امر بین الامرین توی شیعه چی بوده، مفید چی گفته، سید مرتضی چی گفته، دیگران چی گفتن، اینا رو ما اینجا بحث نمیخوایم بکنیم. میخوایم ببینیم که توی آموزه های اهل بیت چی بوده و اگر هم متعرض کسی میشیم با توجه به روایت یا آموزه اهل بیت هست. خب بحث را تا همینجا ما متوقفش میکنیم ان شاءالله برای جلسه بعد که ساعت 10